ایزی اسپاتیفای، مرجع خرید اکانت‌های اسپاتیفای و چت جی پی تی پلاس شما را به تماشای این ویدیو دعوت می‌کند. تایتانیک فیلمی که در طول تاریخ سینما ماندگار شده. دلیل این ماندگاری چیه؟ چه حرفی رو میزنه و چطور اون حرف رو میزنه؟ تقریبا توی هر فیلم و سریالی که ما میبینیمش عشق وجود داره، اما جک و روز چرا اسمشون میره توی لیست عاشق و معشوق‌های فراموش نشدنی؟ چه چیزی توی این داستان عاشقانه وجود داره؟ تایتانیک چرا یکی از مهمترین فیلم‌های تاریخ سینماست؟ چرا انقدر محبوبه؟ میخوایم درباره این صحبت کنیم که گفتن غرق نشدنیه، اما هیچ اسطوره‌ای در طول تاریخ در برابر غرور انسان غرق نشدنی نیست. تایتانیک یک قصه انسان شناسی و جامعه شناسی بزرگه که انقدر این داستان توش استعاره وجود داره که حتی جاهایی میشه شک کرد که آیا واقعاً این اتفاق افتاده یا فقط یک داستان ساخته ذهن بشر. هر فیلمی یه قهرمان داره، یعنی کسی که دربارش داریم فیلم میسازیم، کسی که قراره توی این ساختار کلاسیک و ساختار اصلی فیلمنامه و داستان یه تغییری بکنه بر اساس یک اتفاقی. قهرمان فیلم تایتانیک کیه به نظر شما؟ بدون شک روز، شخصیتی که در طول داستان فیلم از یک نقطه حرکت میکنه و به یک نقطه دیگه میرسه، شخصیتی که یک تغییر بنیادین توش ایجاد میشه و میخوایم راجع به این صحبت بکنیم که این تغییر بنیادین چه تغییریه که در روز اتفاق میفته و چرا این تغییر بنیادین و این عشق به تکاملی میرسه که این دو نفر رو به عنوان عاشق و معشوق‌های ماندگار سینما تبدیل میکنه، جک و روز. چرا نمیتونم مثل تو باشم جک؟ هر وقت که دلم میخواست راهی سفر میشه. بیاین یه نگاهی بندازیم به دو شخصیت جک و روز. از جک شروع میکنیم. جک یک پسر از طبقه پایین جامعه است، منتها نه از بخشی از طبقه پایین که حسرت زندگی طبقه بالا رو داره. شخصیتی که آزادانه زندگی میکنه، در آرزو و حسرت رسیدن به طبقه بالاتر نیست، داره از زندگی خودش لذت میبره. توی فیلم آدم‌های دیگه رو هم میبینیم از اون طبقه که در حسرت و آزمندی دارن زندگی میکنن، اما جک اینطور نیست. جک یک زندگی رهایی داره. به واقع اگر ما خوب به داستان جک نگاه کنیم، به رفتار جک نگاه کنیم، میبینیم با شخصیتی طرفیم که زندگی رو داره در کمال تجربه میکنه، راضیه و داره لذت میبره از لحظه لحظه زندگیش. یک بلیت بخت آزمایی برنده میشه و وارد کشتی میشه. انگار همه زندگیش رو برده، انگار در تمام زندگی این بلیت بخت آزمایی به نام جک بوده. از زندگیش راضیه با این که در طبقه پایین جامعه است. در مقابلش روز، شخصیتی که در یک خانواده اشرافی در یک طبقه بالا از اجتماع زندگی میکنه و به نظر میرسه که از این لباسی که به تن داره، از این ادبیاتی که دور و برشه، از این نوع زندگی، از این نوع طبقه خسته است و لذت نمیبره. این دوتا شخصیت رو برای ما در همین ابتدای فیلم و در نیمه اول فیلم با همون ساختار کلاسیکی که فیلمنامه نوشته میشه معرفی میکنه. برای نقاشیات پولم میگیری؟ دو نفر از دو دنیای متفاوت، نه تنها از لحاظ اقتصادی و اجتماعی که از لحاظ رضایت از زندگی و تجربه زندگی. این خیلی نکته آغازین جذابیه و ببینید چقدر در تایتانیک این ساده ساخته میشه، چقدر راحت گفته میشه، ادا اصول در نمیاره، کار عجیب غریب نمیکنه، ساده دوتا شخصیت رو به ما معرفی میکنه و حالا میخواد بگه که در این اتفاقی که پیش روی اینهاست چه تغییری در این شخصیت ها اتفاق میفته که اینها رو به کمال میرسونه. چیزی که باعث میشه جهان عاشقانه جک و روز شکل بگیره این نواقص روحی و این تجربه زندگی که این دوتا دارن، به خصوص روز در جک یک رهایی میبینه که در بند اون طبقه اشرافی که داره زندگی میکنه نمیتونه تجربهش کنه. اون چیزی که بیش از هر چیز
روز رو عاشق جک میکنه این رهایی در زندگیه، این نداشتن و نخواستنیه که جک داره و عاشق انگار دنیای جک میشه، عاشق نوع زندگی جک میشه، نوع تفکر، نوع نگاه جک به زندگی میشه و شروع میکنه در یک پروسه عاشقانه‌ای نزدیک شدن به این نیمه گم شده فکریش نسبت به زندگی، یعنی رهایی از زندگی. فکر کنید این فیلم هولوش سال 97-98 توی ایران سیدیاش پخش شد. اون موقع خب اینترنتی نبود، فیلم های دانلودی وجود نداشت، VHS تقریبا دورش داشت تموم میشد و فیلم ها روی CD دست به دست میشد. ویدیو کلوب هایی بودن که به زمانی VHS داشتن، حالا داشتن CD می آوردن. و جدا از این که حالا خود فیلم چطور به دست شما میرسه، دستیابی به جهان اطلاعات و سینمای جهان به اون صورت وجود نداشت. صرفاً روزنامه ها بودن یا یه سری رسانه های محدود این شکلی بودن. اما به یک باره این فیلم تایتانیک در جامعه ایران میترکونه. همه جا توی همه مدرسه ها صحبت از جک و روزه. یه بخش مهمیش این تصوری که اون موقع من یادمه توی ما بچه ها بود حداقل و توی جامعه جوانترها بود، این بود که یک فیلم اومده که به شدت اروتیکه و این صحنه های اروتیک جک و روز باعث شده بود که این فیلم خیلی سر و صدا بکنه. اما الان که بزرگتر میشم و الان که حتی جوانهای امروز رو در برابر این مدل فیلم ها یا تایتانیک میبینم، میفهمم اون چیزی که ما بهش میگفتیم اروتیک در واقع اروتیک نبود، به نوعی تجربه تماشای یک عشق ناب بود. حتی الان میشه فهمید که صحنه های اوریانی روز در برابر جک هم بخشی از داستانگویی تغییر شخصیت این آدمه. در واقع یک عاشقانه تمام و کمال بوده، چیزی که شاید اون نسل، شاید اون دوره ما نمیتونستیم درکش کنیم، ولی امروز خیلی فرق کرده جهان، خیلی نگاه فرق کرده. شاید خنده‌دار باشه برای امروزی ها اگر به این فیلم بگیم فیلم اروتیک و فکر کنن که به خاطر اروتیک بودنش انقدر دیده شده. میخوام به اون پلانی برسم که روز خودش رو اوریان کرده و جک داره اون رو نقاشی میکشه. خب میدونیم که این دستی که در واقع داره روز رو نقاشی میکشه دست خود کارگردان جیمز کامرونه. اما لحظه اوریانی روز در برابر جک لحظه‌ایه که انگار روز از تمام متعلقاتش به اون طبقه دست میکشه، اوریان میکنه خودش رو برای رسیدن به جهان جک. در واقع این صحنه بیشتر از این که یک صحنه اروتیک، یک صحنه جنسی باشه که البته چیزی هم نشون نمیده و این تصور عجیب ذهن ما بوده نسبت به این تصویر اوریانی یک روح در برابر زندگی و داره قصه میگه، داره روایت رو با این اوریانی پیش میبره و انقدر این قوس شخصیتی روز کامل میشه که در انتهای داستان، در بعد از اینکه داستان غرق شدن کشتی اتفاق میفته و جک رو از دست میده و به ساحل میاد، آخرین چیزی که ازش باقی مونده از اون روزی که وقتی سوار کشتی شد رو هم پاک میکنه، یعنی نامش رو هم عوض میکنه، اسمش رو هم عوض میکنه. آخرین چیزی که روز رو وصل میکنه به اون طبقه اشرافی که معنای زندگی رو در مادیات میبینن، در گرفتار شدن در مادیات این زندگی میبینن، رو از دست میده و قوس شخصیتی شکل میگیره، کامل میشه. همینه که عاشقانه جک و روز رو یک عاشقانه ابدی و ماندگار میکنه در تاریخ سینما. چفت و بستش درسته، تکاملش درسته، تضادشون درسته، نیمه های گم شده همن و در یک داستان به اون چیزی که باید میرسن. همین فرمول ساده است. خیلی از فیلمسازهای جهان میخوان با عجیب غریب کردنش و ادا در آوردنش و دستکاریش و میخوان ازش یه چیز عجیب غریبی بسازن که ماندگار بشه، در حالی که خیلی ساده است. یک تکامل ساده است، یک حرکت، یک قوس شخصیتی ساده است و اگر این تکمیل بشه اینقدر ماندگار میشه. این که خیلی سننده است. خب نوبت توه. اما جک یک نقش مکمل عاشقانه بود توی این داستان. قرار نیستش که
جک دقیقاً به چیزی برسه. اما توی داستان ما جک هم به چیزی میرسه. توی جایی از فیلم راجع به این صحبت میکنه جک با روز که آب اقیانوس اونقدر سرده که خیلی زود اگه یه نفر توش بیفته میمیره. این رو میدونه، یعنی این کاشت رو انقدر ظریف میذاره. و وقتی که در پلان آخر روبرویشون روز روی تکه چوبی خوابیده و جک در آبه، اول یه تلاشی میکنه برای اینکه بیاد روی تکه چوب در کنار روز، اما میبینه که این تلاش ممکنه که روز رو در اون آب بندازه، ممکنه جفتشون رو با هم غرق بکنه. و در اونجا یک پلانی وجود داره، یک نگاه و یک لبخندی از جک وجود داره که انگار یه چیز خوبی به ذهنش میرسه. بلور تمام اون چیزیه که در زندگی تجربهش کرده، یعنی رهایی، یعنی رها کردن، یعنی نداشتن. و اونجاست که جک میفهمه من جکم، من شخصیتیم برای رها کردن، نچسبیدم به زندگی رو نمیخوام به هر قیمتی داشته باشم. و شخصیتش انقدر کامل میشه در اون لبخند که آروم آروم ترجیح میده توی اون آب دریا غرق بشه و بمیره و خودش رو به یک تکامل شخصیتی برسونه و درس بزرگی رو به روز بده و نشون بده که تمام این حرفایی که میزنه و تمام این شخصیتی که ازش ساخته میشه صرفاً ادا نیست، صرفاً بازی کردن یک نقش نیست. اون واقعاً نچسبیده به این زندگی. اما جدا از این عاشقانه انسانی دوست داشتنی ابدی تکامل یافته پرمعنا، موضوع مهم دیگه هم در تایتانیک وجود داره، در کانسپت تایتانیک، در تایتانیک به عنوان یک کشتی بزرگ، به عنوان یک دستاورد انسانی. بنابراین بیایم بریم حالا یه بخش مهم دیگه از داستان رو ببینیم، کانسپت تایتانیک رو بررسی کنیم. میدونیم که چندین سال قبل از این که اصلا تایتانیک وارد آب بشه یک داستان شبیه به اون رو توی کتاب‌ها نوشته بودن. میخوایم بریم سراغ چیزی به نام تکنولوژیکال هوبریس یا غرور تراژدیک. میخوایم راجع به انسان و جامعه صحبت بکنیم که چطور اسیر یک غرور تراژدیک میشه. قرن 20 تازه شروع شده بود و جهان در حال صنعتی شدن بود. آغاز زندگی صنعتی و ورود تکنولوژی به زندگی انسان بود. ریل راهن کشیده میشه، تلفن به وجود میاد و حالا کشتی ساخته میشه که میخواد اقیانوس رو تبدیل بکنه به یک خیابون پرتردد. تایتانیک ساخته شرکت وایت استار نه فقط یک وسیله حمل و نقل آبی، بلکه یک نماد ملی و فرهنگی و انسانی بود. اینقدر این نماد ملی و فرهنگی توسط رسانه‌ها و تبلیغات مهم شده بود که تبدیل شده بود به یک افسانه ملی، تبدیل شده بود به یک نماد انسان مدرن و جدید، یک غلبه انسان بر جهان هستی. اما همونطور که میدونیم تایتانیک در اولین سفرش، در آغاز اولین سفرش غرق میشه. نمونه‌های زیادی توی تاریخ بشر داشتیم که در ابتدا توسط رسانه‌ها تبدیل میشن به یک اسطوره و نماد ملی فرهنگی اما کار نمی‌کنن، مثل شاتل چالنجر در سال 1986. شاتلی که با این عنوان در رسانه‌ها تبلیغ شد، ماهواره‌ای که هرگز نمی‌ترکه و در مقابل چشم هزاران نفر در همون ابتدا منفجر میشه. Here, the last seconds of the countdown. 3, 2, 1.
And liftoff. Liftoff of the 25th Space Shuttle mission, and it is clearing the tower. All communications between the shuttle and mission control indicated everything was going fine. There was a sense of relief that the next space flight was finally underway. Engines at 65%, 3 engines running. 1 minute 15 seconds, velocity 2,900 feet per second, altitude 9 nautical miles, now reach distance 7 nautical miles. For mission control, silence. یا بورس 2008، بورسی که هرگز فرو نمیریزه و چندی بعد شاهد سقوط این بورس بودیم. و انگار همین الان هم ما در چنین موقعیتی هستیم. ظهور هوش مصنوعی و زندگی در عصری که به نظر میرسه تحت عنوان هوش مصنوعی قرار جلو بره. خیلی ها راجع به هوش مصنوعی، آینده هوش مصنوعی و ارتباط انسان و هوش مصنوعی صحبت میکنن، اما یا این صحبت ها هم شبیه به اتفاقی نیست که برای کشتی تایتانیک افتاد؟ در علم روانشناسی و جامعه شناسی به این رفتار کلی جامعه در ادوار مختلف میگن تکنولوژیکال هوبریس یا یک غرور تراژدیک تکنولوژیکالی. مهم همون غرور تراژدیکیه که انسان اسیرشه. این از دوره اسطوره‌های یونانی با انسان هست، از تراژدی هایی که اون موقع ها نوشته میشه، از همه داستان هایی که از اون موقع با انسان وجود داره، انگار داره هی تکرار میشه. توی نمایشنامه های مختلفی از دوره یونان هم وجود داره، مثل نمایشنامه ایکاروس که در واقع میخواد از جزیره با موم هایی که بال درست میکنه پرواز کنه و وقتی که به آسمان میره انقدر شعف داره و انقدر غرور داره از این پرواز که بالا میره نزدیک خورشید میشه و خورشید، گرمای خورشید بالهاشو آب میکنه و سقوط میکنه. این نمایشنامه همه اتفاقاتی که در طول تاریخ داره میفته رو به ما نشون میده. انسان همواره به دنبال غلبه بر طبیعته. این غلبه بر طبیعت رو برای آروم کردن خودش نیاز داره، به خاطر اینکه انگار به نوعی احساس رو بهش میده، به انسان میده، به جامعه میده، به کل انسانیت میده که خب من میتونم برای این طبیعت غلبه کنم، پس لازم نیست بترسم از مرگ. همه اینها در واقع از اون ترس از دست دادن بقا میاد و برای اینکه بتونه توی این ترس غلبه کنه در دوره‌های مختلف به شکل‌های مختلف میخواد خودش رو برتر از طبیعت بدونه و دقیقاً همون جایی که احساس میکنه بله من برتر از طبیعتم، دچار احساس غرور تراژدیک میشه. این بارها و بارها تکرار میشه. و امروز هم ما تو نقطه‌ای هستیم که فکر میکنم عصر جدیدی از این غرور تراژدیکه به نام هوش مصنوعی. هوش مصنوعی هم داره مثل تایتانیک عمل میکنه، مثل همه این اتفاقاتی که ما فکر میکردیم که روزی نشانه غلبه ما بر طبیعت رفتار میکنه. ما انگار اومدیم یک هوشی رو، یک ذهنی رو ساختیم حتی برتر از خودمون، بهش حتی تهدیدی دادیم علیه خودمون. همون کاری که در گذشته ها در ساختن اسطوره ها و خدایان یونانی میکردیم، اونها رو از خودمون قدرتمندتر خلق میکردیم و اونها رو نسبت به خودمون تهدیدآمیز میساختیم برای اینکه همچنان ازشون بترسیم، چون این ترسیدن از اون چیز بزرگی که ما خلق کردیم هم بخشی از عظمت اون رو بیشتر میکنه. و هوش مصنوعی هم داریم همین کار رو میکنیم. آیا هوش مصنوعی هم قراره با همه این حرف و حدیث هایی که وجود داره توش یک سرنوشتی شبیه به سرنوشت کشتی تایتانیک و همه این ادواری که ما دچار غرور تراژدیک شدیم بشه؟ بنابراین انسان در هر دوره‌ای داره با خلق یک چیز عجیب و عظیم سعی میکنه به جاودانگی دست پیدا کنه، لمس کنه جاودانگی رو. شاید امروز فکر میکنیم که هوش مصنوعی قراره یادگار ما در جاودانگی تاریخ باشه. وقتی که انسان‌ها نبودن، هوش مصنوعی به نوعی جاودانگی انسان‌ها رو ادامه بده. شاید فکر میکنیم که این به نوعی داره بقای ابدی ما رو تأمین میکنه، اما تاریخ نشون داده این غرور تراژدیکی که همواره بشر رو شکست پذیر میکنه اتفاقا.
اما قصه تایتانیک یک استعاره بزرگی هم از جامعه بود. میخوایم به واسطه اینکه بیایم تایتانیک رو تصور بکنیم از جوامع بشری، از طبقه بندی های اجتماعی، بر رفتار انسان ها در طبقه های مختلف در شرایط بحرانی حرف بزنیم. خب درباره این فکر میکنم همه مشخصاً میتونیم اتفاق نظر داشته باشیم که تایتانیک طوری طراحی شده که طبقات اجتماعی و اقتصادی جهان رو یا یک شهر رو یا یک جامعه رو به خوبی نشون بده. طبقه های فرودست یا کارگر جامعه که در طبقه های پایین در زغالخونه ها دارن زندگی میکنن، همینطور میایم به طبقات بالاتر کمی مرفه تر میشه، طبقه متوسط داریم و طبقه مرفه یا طبقات بالا داریم. وقتی که یک کشتی یک جامعه غرق میشه، در ابتدا آدم‌های طبقه پایین اون جامعه غرق میشن و هرچی میگذره انگار تازه خطر میرسه به طبقات بالاتر. بنابراین درس اولی که میشه از استعاره بزرگ کشتی تایتانیک یا از این داستان گرفت اینه که زنگ خطر غرق شدن یک جامعه رو اول طبقات فرودست و کارگر متوجه میشن و هر چقدر هم فریاد بزنن، انقدر این طبقات گسترده و بزرگ و فاصله طبقاتی زیاده در این جوامع که در حال غرق شدنن که فریادشون به طبقات بالا نمیرسه. طبقات بالا خیلی وقتها دارن زندگی میکنن بی خبر از این که در کشتی هستن که در حال غرق شدن. Water, and you're going to see the water coming up across the And group here, and we'll do there to the set. But see, I want to keep so that I cut to your POV of him. And yeah, that's good. Like. قصه تلخی که این داستان و این جوامع دارن اینه که با اینکه طبقات پایین، طبقات کارگر، مهاجرها، طبقات فقیر زودتر میفهمن غرق شدن جامعه رو، زودتر اتفاقا غرق میشن، ارزش جان یکسانی با بالایی ها ندارن. امکانات فرار برای طبقات بالا بیشتره. تمام امکانات در دست آدم های مرفهیه که میتونن از این کشتی غرق شده فرار بکنن، شبیه به هواپیماهایی که در جنگ ها، در سقوط ها میتونن آدم های طبقه بالا رو از اون سرزمین فراری بدن، دور کنن و اون جنگ، اون بحران، اون سقوط باز هم سهم آدم‌های طبقه پایین جامعه است. چیزی که من یادمه در تایتانیک هولوش 75% آدم‌های طبقه مرفه نجات پیدا کردن و فقط 25% آدم‌های طبقه کارگر تونستن نجات پیدا کنن و 75%شون غرق شدن. این خودش آغاز یک فاجعه است بعد از اینکه این فاجعه اتفاق میفته. بنابراین جوامع وقتی که به این سمت میرن، فاجعه پشت فاجعه توشون اتفاق میفته. لحظه‌ای که فاجعه به وجود بیاد، لحظه‌ای که کشتی به کوه یخ برخورد کنه، تازه حقیقت اون جامعه عریان میشه. واسه همینه که میگم تایتانیک انقدر لایه‌های مفهوم انسانی و جامعه شناسی داره که بیشتر شبیه به یک استعاره، یک کتاب، یک داستان استعاره‌ای از جوامع بشریه. از توش میشه کلی درس گرفت. مرسی از اینکه با سینماچی همراه بودید. اگر حالشو داشتید بد نیست یک بار دیگه تایتانیک رو با این نگاه‌ها و با دقت به عشق تکامل یافته جک و روز نگاه کنید. لحظات عاشقانه‌ای که خلق میکنه رو لذت ببرید و امیدوارم که اصلا بتونید چنین عشقی رو تجربه بکنید. فعلا مراقب خودتون باشید. دمتون گرم که سینماچی رو نگاه میکنید. قربون شما. خداحافظ.